خب دوستای عزیز، من این رج رو تا انتها بافتم، رج 9 رو بافتم تا آخر. حالا دقیقاً وصل میکنم برای انتهای رجش به اولین پای کوتاهی که تو ابتدای رج قبلم داشتم. اینم از اتمام رج شماره 9. حالا برای شروع رج شماره 10 همون جایی که هستم یه دونه پای کوتاه میزنم. در واقع روی این رج تماما ما پای کوتاه داریم. این الان این فضای 5 زنجیره‌ای 5 تا پای کوتاه توش میزنم. 2 تا، 3 تا، 4 تا و 5 تا. میرسم به یک پای کوتاه. تو پای کوتاهی که جلو رومه یه پای کوتاه میزنم. بعدش 5 تا پای بلند دارم. روی اون پایه ها هم یه دونه پای کوتاه میزنم. دومی، سومی و چهارمی. خب روی 5 تا که زدم بعدش یه دونه پای کوتاهه. دقیقاً روی اون پای کوتاه هم یه دونه پای کوتاه میزنم. در واقع این رج که تماما پای کوتاه هستش، قانونش اینجوری هستش که روی تمام پایه های رج قبل یه دونه پای کوتاه میزنیم. تو زنجیره فاصله هایی هم که با زنجیره بافته شده به تعداد زنجیره ها پایه میزنیم. یعنی الان اینجا میبینی اینجا پایه است، روی تک تک اینا میزنیم یه دونه. به این 5 زنجیره‌ایه که رسیدیم 5 تا پایه میزنیم، 5 تا پای کوتاه. جایی داریم که ما 2 تا زنجیرهای 2 تایی داریم. اینجا باید 2 تا پایه بزنیم، بعد یه دونه، دوباره 2 تا پایه، باز یه دونه، دوباره 2 تا پایه. به همین ترتیب تا انتهای رج شماره 10 به این صورت میبافیم. خب به انتها که رسیدیم با یه بست وصل میکنیم به اولین پای کوتاهی که زدیم. حالا این پای کوتاه این رج چون ما تماما باید پای کوتاهی بزنیم که روی لبه عقبی پایه های رج قبل هست، اون بستم رو روی لبه عقبی زدم. همونجا که هستم روی لبه عقبیم یه دونه پای کوتاه میزنم. در واقع دارم پایه بک لوپ اونلی میزنم، یعنی روی لبه عقبی پایه رج قبل دارم پای کوتاه میزنم. یه جور دیگه هم این رج رو میتونیم ببافیم. البته هدف این هستش که یک خط برجسته روی کارمون بیفته. اینطوری میبینید یه خط برجسته داره میفته. جور دومی که میتونیم این رج رو ببافیم، این رج شماره 11 رو، به جای که پای کوتاه بک لوپ اونلی بزنیم، پای کوتاه برجسته از پشت میزنیم. وقتی برجسته از پشت بزنیم روی کارمون باز به جای خطی گندمی میفته. هدف اینه که روی کارمون یه برجستگی کوچیکی ایجاد بشه که تو رجای بعد ازش استفاده میکنیم. خب حالا بعد از اون رج شماره 11 رج 12 و 13 رو همینطور که میبینید تماما پای کوتاه بافته شده. برای رج شماره 14 من یه سری مارک انجام دادم. الان ببینید این جایی که شروع رج هست اینجا هست. اولین مارک هم رو یه دونه قبل تر گذاشتم رو اون گندمیه که مال بک لوپ اونلی ها بود. 6 تا زنجیره میرم جلو مارک دومه، رو هفتمی مارک میشه. دوباره 6 تا دیگه میره جلو، روی هفتمیش مارک میشه. به همین ترتیب. حالا چرا مارک کردم؟ برای اینکه من میخوام روی این نقاط ببافم، کاری انجام بدم. همون جایی که بودم یه دونه زنجیره و یه دونه پای کوتاه میزنم، 2 تا پای کوتاه دیگه هم میزنم، یعنی 3 تا پای کوتاه در ابتدای کارم میزنم. بعد یه بافت تریپل، یعنی بافت پایه سوبل انجام میدم، یعنی 3 بار نخ رو دور گردن قلاب و پایه سوبل میزنم روی اولین جایی که مارک کردم. 2 تا رد میکنیم، یکی این 2 تا و سومی 2 تای آخر رو نگه میداریم. دوباره یه پایه سوبل دیگه روی جایی که مارک کردیم، مارک دوممون انجام شده. در واقع داریم از این پایه های ادغام میزنیم.
در انتها هم 3 تا دونه آخر رو با هم یکی میکنیم. حالا پشت کار که بخوایم پای کوتاهمون رو ادامه بدیم، جایی که بودیم اینه، یه دونه رد میکنیم، روی بعدیش یه دونه پای کوتاه میزنیم. یعنی در واقع این شد یه پای کوتاه. کلا بعد از اون باید 6 تا پای کوتاه بزنیم. این مارکر رو که برداریم، الان یه پای کوتاه زدیم، 6 تا پای کوتاه که زدیم دوباره باید همون بافت سوبل انجام بدیم. این 2 تا، این 3 تا و 4 تا، 5 تا، این 6 تا. خب 6 تا که زدم میام دوباره بافت سوبل انجام میدم. 3 بار نخ رو میندازم گردن قلاب و جایی که مرحله دوم بود، یعنی مارکر دوممون بود، اونجا یه دونه پایه سوبل میزنیم. باز 2 تا آخری ها رو نگه میداریم و یه پایه سوبل دیگه جایی که مارکر سومم بود میزنم. به همین ترتیب در انتها همون 2 تا پای سوبل رو با هم ادغام میکنیم. 3 تا حلقه که میمونه با هم دیگه ادغام میشن. به پشت کار هم یه دونه پای کوتاه رد میکنیم، رو پای کوتاه بعدیش یه دونه پای کوتاه میزنیم. به این صورت. خب 5 تا پای کوتاه دیگه میزنیم. دوباره من این رو تکرار میکنم. اینجا باید حواسمون باشه که تعداد پایه ها اگر اشتباه باشه، این بافت های ضبطری که روی کار میخورن کج میشن. باید پایه هاتون با هم هماهنگ باشه. دوباره به آخرین اولین پای سوبلم رو به آخرین جایی که پای سوبل زده بودم میزنم. حالا دیگه مارکر نیازی نداره. از اونجا 6 تا میشمارم میرم جلو. 1 2 3 4 5 6. رو هفتمیش یه دونه پای سوبل دیگه میزنم. و همین ترتیب باید همین رو ادامه بدیم تا به انتهای رجمون برسیم. در واقع الان پشت کارم باز یه دونه رد میکنم. این بافت های روی کارمون میشه. خب رج شماره 14 رو به انتها میرسونم و با یه بست وصل میکنم به ابتدای رجم. برای شروع رج 15 تماما باید باز پای کوتاه من داشته باشم. یعنی جایی که هستم یه دونه پای کوتاه میزنم تا جایی که برسم به اون پای ادغامایی که رج قبل داشتم. پس یعنی این باید 3 تا پای کوتاه بزنم، یه دونه پای متوسط برجسته از جلو روی این 2 تا پایه میزنم. به این صورت که یه بار نخ رو گردن قلاب میندازم و از زیر این 2 تا نخ رو میکشم بیرون و 3 تا رو با هم یکی میکنم. در واقع پای متوسط برجسته بافتم. روی مابقی پایه های کوتاه پای کوتاه میزنم. دوباره به اون پای ادغام سوبلی که رسیدم یه دونه پای متوسط میزنم. به این صورت یه دونه گردن قلاب نخ رو از زیر 2 تا پایه میبرم و یه برجسته از جلو میزنم. اینا رو با هم یکی میکنم. خب به این صورت این رج رو تا انتها ادامه میدیم تا رج شماره 15 ما کامل بشه. مجدد در خدمتتون هستم.